مردم این یوتیوبرها رو بیشتر دوست دارن یا ازشون متنفرن؟ مدگل کلا حاشیه بود این چند سال و سر چیزایی هم که پیش اومد فهم می‌کنم بیشتر متنفر باشن ازش. طرفای 70% شاید متنفر باشن، 75% ازش متنفرن. کوروش قطعا مردم دوست دارن. میتونم بگم 100%، ولی شاید یه سریا سلیقه‌ای کلا حال نکنم، برای همین 95% من میگم دوستش دارن، 90% دوستش دارن. اوکی. تاکسی گرل یا همون کوثر، این داستانه آخرش با آریا فکر میکنم یه ذره لطمه زد به کریرش و شاید 50-50 باشه تو بهترین حالت، ولی حس میکنم 60% متنفر، 62% باهاش حال نمیکنن. میا مثل کوروشه، ولی کوروش شاید دوست داشتنی تر باشه برای مردم. میا رو من میگم 75%، 80%. 82% محبوبیت داره. بعدی پارسالی، من میگم 50-50، 51% محبوبیت داره. اوکی. و بعدی پوریا وایکی، شما بگید.